درود و مهر به تو دوست داشتنی، به تو آگاه، به تویی که همسفرم هستی. امیدوارم هر کجای دنیا، هر ساعت از شبانه روز، هر جغرافیایی که هستی، حال دلت خوب باشه، لبت خندون باشه و امید سهم و نقش بزرگی امروز توی زندگیت داشته باشه. اگر توی اولین قدم موفقیت نصیب من و تو میشد، دیگه سعی و تلاشمون معنایی نداشت. شاید ارزش مسیر دقیقا تو همون سختی ها، تو همون زمین خوردن هاست، توی همون لحظه هایی که فکر میکنیم پیشرفتی نداریم اما در واقع در حال ساخته شدنیم. ما اغلب اون چی رو که داریم نمیبینیم و ذهنمون مدام مشغول چیزایی که نداریم، غافل از این که همین داشته های ساده پایه های خوشبختی ما هستن. لحظه ها رو یکی یکی پشت سر میذاریم تا اینکه فکر کنیم یه روزی میخوایم به یک خوشبختی برسیم، به اون تصویری که پس ذهنمون هست، به اون داشته، به اون مال، به اون ثروت، به اون اتفاق. ولی یه موقعی میفهمیم که همین لحظه ها، همین نفس کشیدن و همین اتفاقات کوچک، همین لحظه که من و تو با همیم، خودش خوشبختیه و ما داریم دنبال یک اتفاق خیلی خاص میگردیم و ذهنمون و انرژیمون صرفمونه. تو این مسیر بعضیا عملگرا هستن و دنیای خودشون رو تغییر میدن، بعضیا فقط نظاره‌گرن و میمونن و انتقاد میکنن. اما حقیقت اینه که پیروزی هرگز زمین خوردن نیست. پیروزی یعنی هر بار که زمین خوردی دوباره بلند شی و بازی رو ادامه بدی. پس چقدر خوبه که بلد باشیم از دیروز درس بگیریم و برای امروزمون زندگی کنیم و به فردای خوب امید داشته باشیم و قدر آدمای خوب اطرافمون رو بدونیم، چون که بیشترین تأثیرشون زمانی احساس میشه که دیگه کنار ما نیستن. شاید زندگی مسابقه‌ای برای زودتر رسیدن نباشه، شاید سفری باشه برای عمیق‌تر دیدن، بیشتر قدردان بودن و شجاعانه‌تر ادامه دادن. و اینجا درست از همین نقطه تصمیم میگیریم که نه فقط منتظر موفقیت بمونیم، بلکه برای ساختنش قدم برداریم. با همچین مقدمه‌ای خواستم ذهنت رو آماده کنم برای دریافت پیام امروز کائنات در قامت کلام حافظ. میخوایم از هیاهو و شلوغی‌های روزمره فاصله بگیریم تا گرمای کلام حافظ رو بهتر درکش کنیم. من سکوت میکنم تا تمرکز کنی، یعنی نیت کنی، تصور کنی، تجسم کنی، تخیل کنی هر آنچه که در انتظار اتفاق افتادنش هستی. خب اگر آماده ای بریم سراغ دیوان حافظ، ببینیم امروز لسان و غیب حافظ شیرازی با کدوم غزل میخواد ما رو آگاه تر کنه. غزل 82 اینو میگه که آن طوری که پری چهره که دوش از بر ما رفت، آیا چه خطا دید که از راه خطا رفت. تا رفت مرا از نظر آن چشم جهان بین، کس واقف ما نیست که از دیده چه ها رفت. بر شمع نرفت از گذر آتش دل دوش، آن دود که از سوز جگر بر سر ما رفت. دور از رخ تو دم به دم از گوشه چشمم، سیلاب سرشک آمد و طوفان بلا رفت. از پای فتادیم چو آمد غم هجران، در درد بمردیم چو از دست دوا رفت. دل گفت وصالش به دعا باز توان یافت، عمریست که عمرم همه در کار دعا رفت. احرام چه بندیم چو آن قبله نه اینجاست، در سعی چه کوشیم چو از مروه صفا رفت.
دی گفت طبیب از سر حسرت چو مرا دید، هیهات که رنج تو ز قانون شفا رفت. ای دوست به پرسیدن حافظ قدمی نه، زان پیش که گویند که از دار فنا رفت. بریم سراغ تعبیر و تفسیر این 9 بیتی نفسگیر از حافظ شیرازی و در آخر تعبیر و تفسیر هر بیت اون فالی که تو نیت کردی براش اینجا رو هم با هم مرور میکنیم. در ابتدا اینو بگم که غزل 82 حافظ زمانی سروده شده که شاه شجاع مجبور میشه شیراز رو ترک کنه و بره ابرقو. حافظم که خب حسابی بهش نزدیک بود و ارادت داشته و این جدایی رو تو قالب یک غزل عاشقانه که غزل 82 امروز ما باشه بیان میکنه. تو بیت اولش هم با تعبیر اون ترک پری چهره ازش یاد میکنه و یه جورایی گله میکنه که چه خطایی از من سر زده که تو داری دور میشی. ظاهر حرفشو در قالب عاشق و معشوق میگه ولی خب پشتش همون دلخوری و ناراحتی از رفتن شاه شجاع. بعدش هم میبینیم که حافظ حسابی توی حال و هوای فراغ اشک میریزه و میگه سوز دلش از شمع هم بیشتره، یعنی اونقدر دلش داره میسوزه که حتی شمع هم جلوش کم میاره. آخر غزلم که میگه کارم به جایی رسیده که دیگه طبیب هم از درمانم ناامیده، یعنی این درد دوری درد معمولی نیست که با یک نسخه خوب بشه، فقط با برگشتن یار آروم میگیره. تو بیت اولی که میگه آن ترک پری چهره که دوش از بر ما رفت، آیا چه خطا دید که از راه خطا رفت. اون یار خوشگل و دلبر که دیشب از پیشم رفت، واقعا نمیدونم چه بدی از من دید که اینجوری قهر کرد و رفت. من کاری نکرده بودم، چرا باید اینطوری ولم کنه. یه جور گلایه است، هم دلخوری هم دلتنگی، انگار مونده با خودش میگه من کجای کارم اشتباه بوده. حالا اینو بعداً میبریم تو قالب پیام امروز، تعبیرش برای امروز خودم و خودتو با هم مرور میکنیم مسلماً. بیت دوم میگه تا رفت مرا از نظر آن چشم جهان بین، کس واقف ما نیست که از دید چه ها رفت. میگه از وقتی که اون چشمای قشنگش دیگه منو نگاه نمیکنه، هیچ کس نمیدونه تو دلم چی گذشت و چقدر اندوه دارم. از چشمم اشک‌هایی اومده که فقط خودم میدونم، بقیه فقط ظاهر منو میبینن اما خبر ندارم پشت این ظاهر چه طوفانیه. بر شمع نرفت از گذر آتش دل دوش، آن دود که از سوز جگر بر سر ما رفت. میگه دیشب اونقدر از سوز دل سوختم که دودی که از دل من بلند شده بود از دود شمع هم بیشتر بود. یعنی شمع جلوش داره کم میاره، من بیشتر از شمع سوختم و ساختم. اغراق میکنه تا بگه حالش چقدر بده. دور از رخ تو دم به دم از گوشه چشمم، سیلاب سرشک آمد و طوفان بلا رفت. میگه از وقتی که ازت دورم اشکم بند نمیاد، همش از گوشه چشمم داره اشک میاد، انگار سیل راه افتاده. این گریه ها مثل طوفان رو سرم خراب شده. دوری تو برای من اندازه یک بلای بزرگه. از پای فتادیم چو آمد غم هجران، در درد بمردیم چو از دست دوا رفت. میگه وقتی غم جدایی اومد سراغم دیگه از پا افتادم، رسما کم آوردم، اونقدر درد کشیدم که انگار مردم. بدتر از اون اینکه هیچ درمانی هم براش نیست، امیدی هم ندارم، مرهمی هم نیست و دارم تحمل میکنم. دل گفت وصالش به دعا باز توان یافت، عمریست که عمرم همه در کار دعا رفت. میگه این دلم داره بهم امید میده که شاید با دعا دوباره بهش برسم. منم نشستم هی دعا میکنم دیگه، اما یه عمر دارم دعا میکنم و خبری نشده. انگار همه زندگیم گذشته تو همین امید و انتظار. فقط دعا کردم و صبر کردم. احرام چه بندیم چو آن قبله نه اینجاست، در سعی چه کوشیم چو از
مروه صفا رفت. میگه وقتی قبلم، یعنی همون یار، اینجا نیست دیگه، چه عبادتی چه تلاشی. وقتی اصل هدف رفته، اصل ماجرایی که به خاطرش من بودم رفته، دیگه این داستان دعا مراقبه و داستان دینداری من چیه؟ دویدن و تلاش کردن من دیگه چه فایده ای داره بدون تو که همه چی بی‌معنیه. دی گفت طبیب از سر حسرت چو مرا دید، هیهات که رنج تو ز قانون شفا رفت. میگه دیروز دکتر که منو دید با حسرت گفت درد تو دیگه درمون نداره. از اون مریضیایی نیست که نسخه بشه براش پیچید. درد عشقه. اون درد عشق توی کتاب طب نوشته نشده که من براش درمون داشته باشم. باید بسوزی و بسازی. ای دوست به پرسیدن حافظ قدمی نه، زان پیش که گویند که از دار فنا رفت. آخرش خطاب به یار میگه یه سراغی از من بگیر، یه حالی بپرس قبل از اینکه بگن حافظ از دنیا رفته. یعنی اینقدر حالم بده که ممکن است قصه بمیرم، حداقل یه نشونه بده که هنوز یادم هستی. این معنی بیت به بیت غزل 82 بود. پیام کلیشو با هم بررسی کنیم قبل از اینکه فال امروز تو رو بخوایم بازگو کنیم. پیامو اینجوری شروع میکنیم که از همون اول این غزل حال و هوای دلتنگی عمیق رو نشون میده. یه اتفاقی افتاده، یک فاصله ایجاد شده، یه سردی یا جدایی پیش اومده که حسابی تو رو به فکر فرو برده. مدام با خودت مرور میکنی که چی شد به اینجا رسید، من چی گفتم، من چی کار کردم، کجای راهم اشتباه بوده. ولی واقعیت اینه که همیشه همه چیز تقصیر یک نفر نیست. بعضی جدایی ها، فاصله ها توی مسیر زندگی پیش میاد حتی اگر هیچ کس بد نباشه. توی قصه زندگی، توی مسیری که ما داریم میریم، از روزی که متولد شدیم تا روزی که هستیم، اتفاقاتی رخ میده، پیش آمدهایی پیش میاد، مسائلی ایجاد میشه که باب میل من و تو نیست، برای من و تو آزاردهنده است. ممکنه کفر بگیم، ممکنه از کوره در بریم و خیلی از مسائل دیگه میتونه اخراج از سر کار باشه، میتونه یک جدایی، یک طلاق، یک عدم تایید موقعیت شغلیه. این مثال هایی هستش که حالا پیش ذهنم بود و خیلی از مسائل دیگه. ولی داستان اینه که بعضی از مسائل اصلا دست من و تو نیست، من و تو نقشی درش نداشتیم، من و تو بی تقصیر هستیم، من و تو در به وجود اومدن اون ماجرا خطایی از اون سر نزده. پیام میگه تو خیلی درون گرا هستی نسبت به این ماجرا. شاید حتی بقیه نفهمن که چقدر اذیت شدی. از بیرون سعی کردی خودتو جمع و جور نشون بدی ولی تو دلت قوقاست. شبها بیشتر از روز اذیت میشی، موقعی که آدم میخواد تو رخت خوابش بره و دیگه ارتباطشو با دنیای مادی میخواد قطع کنه، ولی خب فکر داره کار میکنه دیگه، ذهن داره کار میکنه، مدام فکر و خیال میاد سراغ آدم. چرا؟ اصلا حتی یک سری تصمیمات نادرست، اصلا بین 2 تا 3 تا حق انتخاب در کودکی، در نوجوانی، انتخاب رشته تحصیلی، نمیدونم رفتم به یک رشته ورزشی، بعد با خودت میای میسنجی میگی من کاش اون روز اون مورد رو انتخاب میکردم، کاش اون روز جدی‌تر بودم توی انجام یک سری از کارها، کاش من خانواده‌ام منو هل میداد تو اون مسیر موفقیت. خب و این کاملا اشتباهه. هیچ وقت من و تو نباید تصمیمات گذشته رو با
دانش و تجربیات و آگاهی امروزمون بسنجیم و انجام ندادن این قضاوت راجع به خودمون یعنی رشد و آگاهی. ولی مرور این خاطره ها، این سناریوهایی که توی ذهن من و تو ساخته میشه، همه اینا نشون میده که هنوز یه موضوعی هست که برات مهمه. یه بخش مهم پیام اینه که میگه تو هنوز ولی امید داری، با اینکه ناراحتی، ولی ته دلت یه کرسوی امیدی هست که شاید درست بشه، شاید بشه جبران کرد، شاید دوباره حرفی زده بشه، شاید یک قدم از اون طرف برداشته بشه. حتی ممکنه دعا کنی، از خدا خواسته باشی، ذکر بگی، نمیدونم نذر کنی، با خودت عهد بستی که صبر کنی. این امید قشنگه، ولی پیام یک هشدار نرم هم میده. میگه فقط با امید و انتظار معجزه اتفاق نمیفته. باید یه جایی تکلیف دلت رو با خودت روشن کنی. پیام یه بود دیگه هم داره که الان حالت طوریه که نصیحت زیاد به دلت نمیشینه. هر کی بگه ولش کن، فراموشش کن، بهترش رو پیدا میکنی. پیش اومده دیگه واسه هممون. شاید اصلا این حرفا حتی حرست هم بده، چون این درد منطقی نیست، درد احساسه و درد احساس با زمان و آگاهی آروم میشه، نه با زور. زمانی که رشد کنی، کامل بشی. از طرف دیگه پیام کاملا ناامید کننده هم نیست، نمیگه همه چیز تموم شد. بیشتر حال و هوای یه دل خسته است که هنوز یه نخ نامرئی بهش وصله و هنوز راه ارتباط کاملا بسته نشده. ممکنه یک خبر، یک پیام، یک دیدار یا حتی یک روشن شدن ذهنی در راه باشه که اون اتفاق، اون آرزویی که داشتی، اون موفقیتی که در صددش بودی و فکر میکنی دیگه از بین رفته، دوباره بشه اجراییش کرد. فقط یک نکته مهم این وسط هست. پیام ازت میخواد خودتو نابود غم نکنی، انقدر نسوزونی که بخوای از پای بیفتی. و قربونت برم، میخوام بدونی که ارزش تو خیلی بیشتر از اینه که به خاطر یک اتفاق، یک فاصله، یک ماجرا یا یک آدم تو خودتو فراموش کنی. در کل پیام این غزل 82 حافظ اینه که الان توی یک دوره احساسی سختی، دلت گرفته، ذهنت درگیره، ولی این دوره همیشگی نیست. یا این رابطه، این موقعیت یا این ماجرا به یک شکل جدید برمیگرده یا تو قوی تر ازش عبور میکنی. فقط حواست باشه، امید داشته باشی، ولی عزت و نفس و آرامش خودت رو هم نگه دار. پیام الهام بخشش اینه که بهت یادآوری کنه که حتی وقتی زندگی برای یک نفر یا یک موقعیت براش دور میشه و دلش میشکنه، هنوز امید هست. ممکنه الان حس کنه کسی یا چیزی که بهش دل بسته بوده از دستش رفته، ولی این غم آخر راه و ته داستان نیست. حتی درد و فراق هم میتونه یک درس بزرگ داشته باشه. بهت نشون میده چقدر تو قوی هستی، چقدر تحمل داری و چقدر دلت زنده است. حافظ با این غزلش میگه اشک ریختن و سوختن توی راه عشق و زندگی و دلتنگی طبیعیه و انسانیه، جزو خصایص انسانه. ولی یاد باشه که درد فقط برای نابود کردنت نیست، برای روشنایی، برای تجربه کردن، برای به دست آوردن بصیرت، یک فضیلت الهیه. حتی وقتی طبیب هم حتی ناامید میشه، تو هنوز میتونی با دل پاک و امید راه تو پیدا کنی. یعنی نذار جدایی و ناکامی تو رو بشکنه. درد رو حس کن، ازش درس بگیر و قوی تر شو. دل زنده باش، امید هم هست، حتی از دل سوخته. و
همون جور که قولشو داده بودم بریم ببینیم با نیتی که تو داشتی، جدا از تعبیر و تفسیر هر بیت، جدا از اون پیام الهام بخش و خداگونه این غزل، فال تو امروز چیه؟ با نیت پاکی که اومدی. فال امروز تو میگه که متاسفانه از بس که فکر کردی دچار ناراحتی و تردید شدی، در حالی که فکر و اضطرابت بی‌مورده. قلبت میگه رسیدن به این نیتی که الان تو سرت هست حتما با توکل کردن و امیدوار بودن پیش میره و بدون که جای هیچ گونه نگرانی نیست. این فکر با صبر و حوصله انجام میشه و نباید دلهره و ناراحتی داشته باشی. اگر بتونی خودتو از فکرهای پریشون دور نگه داری با تمرکز کردن، با هر جوری که بلدی، بدون که اتفاق میفته و تو قادر به انجامش هستی، صرف نظر از اینکه چقدر از تو دوره و چقدر سخته. پیام میگه که 1000 تا حسن داری، 1000 تا خصوصیات خوب داری، کافیه که از 10 تای اونها استفاده کنی برای اینکه همیشه موفق باشی. اگر نذری داشتی، اگر به کسی قولی دادی، ادا کن، پشت گوش ننداز، نگو با خودت که سر یک فرصت مناسب. مسافر برات دیده شده تو پیام امروز و بیمارت، کسی که کنارت هستش، در نزدیکانت هستش، ناخوشی داره، خوب میشه و خبر بدی رو دریافت میکنی ولی ناراحت کننده نیست، میتونه یک جواب منفی باشه. خرید برات خوب اومده ولی فروش جایز نیست و به تازگی توی خانوادت دچار ناراحتی ناخواسته شدی، ولی بدون که وظیفه تو حفظ آرامش مرکز خانواده است. نگاه ها و چشما به تو دوخته شده. تو اگه آروم باشی این قدرت در تو هست که بقیه هم آرامش خودشونو به دست بیارن. و این بود پیام امروز. ممنونم که تا اینجا منو همراهی کردی. امیدوارم الان که ازت خداحافظی میکنم این پیام حافظ فارغ از نیتی که داشتی تلنگری بهت زده باشه برای یک زندگی بهتر، ساده ترین و خب صد البته با ارزش ترین کاری که میتونی بکنی به من انرژی بدی اینی که ویدیو رو لایک کنی و چنل رو سابسکرایب کنی. اگر انتقادی داشتی، پیشنهادی داشتی یا در مورد تفسیر غزل نکته‌ای ذهنتو مشغول کرده بود، میتونی با آیدی تلگرام که توی توضیحات همین ویدیو هست پیام بدی و با من در ارتباط باشی. و اینو بگم و برم، وقتی که از ته دل بخندی، وقتی هر چیزی رو به خودت نگیری، وقتی سپاسگزار اون چه که هست باشی، وقتی برای شاد بودن نیاز به بهانه نداشته باشی، اون وقتیه که داری زندگی میکنی. بازی زندگی بازی بومرنگ هاست. اندیشه ها، کردار و سخنان ما دیر یا زود با دقت عجیبی به سمتمون برمیگرده. وقتی که آدم بتونه بدون هیچ دلهره‌ای آرزو کنه، هر آرزویی بیدرنگ برآورده میشه. پوینده باشی و پایدار.